به نام خدا. این جلسه رو قرار دادم راجع به اکسپشن هندلینگ یا مدیریت خطاها یا همون استثناها در فلاتر یا دارت. خب مدیریت خطا یا همون مدیریت استثنا، حالا من به اینکه راحت تر باشم میگم مدیریت خطا چی هست. یه سری روش یا دستورالعمل که جهت اینه که خطایی که ما در حین اجرای برنامه داریم رو برای ما مدیریت کنه و برنامه ما که در حین اجرا هست قطع نشه و روند عادی خودش رو اجرا کنه و برنامه دچار اخلال نشه. کلا مفهوم اکسپشن توی حالا فرهنگ لغت به معنی اینه که شرایط غیر عادیه و شرایط نامناسبه. منظور از اکسپشن در برنامه‌نویسی دارت اینه که ما بخوایم یک سری راه حل و دستورالعمل ایجاد کنیم که بتونیم از این خطاها در حین اجرای برنامه جلوگیری کنیم. توی برنامه‌نویسی دارت اکسپشن معمولا روند عادی برنامه رو مختل میکنه و اینکه در واقع اکسپشن یک آبجکتیه که توی هنگام اجرای برنامه با خطا مواجه میشه. یک سری خطاهایی هستن که یعنی کلا در زبان دارت معمولا 6 نوع خطا در حین برنامه اجرا میشه که بهش به صورت عامیانه میگن برنامه کرش کرده. برای اینکه بخوایم جلوگیری کنیم از کرش کردن برنامه‌مون از اکسپشن هندلینگ استفاده کنیم. خب مثلا اکسپشن چطوری رخ میده؟ معمولا مثلا 10 خط کد دارید، ناخواسته یکی از این کدها اجرا نمیشه و به مشکل برمیخوره. شاید از نظر سینتکسی درست باشه، اما به طور مثال در یکی از این 10 خط شما مثلا یک عدد صحیح رو تقسیم بر 0 کردید و اینجا برنامه شما کرش میکنه و نمیذاره که برنامه شما بقیه کدهاش رو اجرا کنه و برنامه شما عملا مختل میشه. برای این کار ما در زبان دارت از ترای کچ استفاده میکنیم که برای مدیریت خطاها در زبان دارت هستش. خب من مانند قبل، یعنی جلسه قبلی که در رابطه با لیست ویو بود صحبت کردیم، این جلسه رو چون واجب بود راجع به همین مدیریت خطاها صحبت میکنم و از طریق دارت پد این کدها رو می نویسم و اجرا میکنم تا با مدیریت خطاها در زبان دارت آشنا بشین. کروم رو باز میکنم. در اینجا اگر بنویسم exception handling in dart، رو کلی فکر کنم 6 مورده که اگر اشتباه نکنم خطاهای عمومی هستش که در دارت به وجود میاد. 1 2 3 4 5 6 که deferred load exception، زمانی که یک کتابخونه‌ای نتونه لود بشه. format exception معمولا زمانی که حالا یا فرمت فایل یا فرمت به طور مثال متغیرمون با اون چیزی که باید وارد برنامه بشه مساوی نیست و غیر همسانه. integer division by zero exception معمولا یک موقع زمانی که عدد صحیح ما، عدد اینتیجر ما تقسیم بر 0 میشه. آیا exception کل مواردی که مربوط به خروجی و ورودی از نرم افزارمون میشه و isolate spawn exception زمانی که برنامه ایزوله شده و نمیتونه کار خاصی بکنه و خطای تایم اوت. اما برای اینکه ما بخوایم شروع کنیم مبحث مدیریت خطاها رو، من نرم افزار اینتلیجی رو باز میکنم و شروع به کد نویسی میکنم. قبل از اینکه بخوام من این برنامه رو ضبط کنم، اینتلیجی رو از سایت سافت 98 رو دانلود کردم و نصبش کردم. نصبش کار خاصی نداره، شما هم میتونید نصب کنید و استفاده کنید. از ادیتور هام
اینتلیجی رو باز میکنم و قسمت create new project یک فایل دارت باز میکنم و اسمشو نیو قرار میدم نیو prj و فینیش رو میزنم. در این قسمت یک فایل دارت رو باز میکنم نیو دارت فایل و اینجا هم قسمت exception dart. خب در exception handling ما دو نوع مدیریت خطا داریم. یک خطایی هستش که ناخواسته است و یک خطاهایی هستش که کاستومایز هست و میتونه توسط ما ایجاد بشه و این خطا مدیریت بشه. اولین خطا زمانیه که ما میدونیم چه نوع خطایی رخ داده از کلمه کیورد آن استفاده میکنیم. یک نوع مدیریت خطا هست زمانی که ما نمیدونیم چه خطایی ایجاد میشه از کچ استفاده میکنیم. یه زمان دیگه هستش که نمیدونیم از چه خطایی ایجاد شده و میخوایم که برنامه این رو برای ما هم نمایش بده هم تریسش کنه. از کچ و از تریس استفاده. کیوردی هست به نام فاینالی که از این کیورد زمانی استفاده میشه که بخوایم در آخر یعنی بعد از کچمون حتما این قطعه کد اجرا بشه و معنی فاینالی همون معنی پایان هست و اینکه بخوایم اگر اون کدمون به صورت 100% اجرا بشه از فاینالی استفاده میکنیم. من اینجا برای اینکه بخوایم برنامه اجرا بشه از داخل متد مینمون یک متغیر تعریف میکنم int divide و برابر با 12 تقسیم بر 3. اگر ما این رو پرینت بگیریم پرینت divide برای ما نمایش میده که رانش کجاست. خب برای ما برنامه رو اجرا میکنه. دیدید که بعد از قسمت کانفیگوریشن اینجا انتخاب میکردید نوشته بود که یک به علاوه اینجا داره، اون به علاوه رو انتخاب میکردیم و از اون به علاوه قسمت دارت کامند لاین اپ و اینجا هم اسم برنامه که ران باید بشه نیم براش میذارید و اون فایلی که باید اجرا بشه. من این رو دیلیت میکنم و خب برای ما عدد 4 رو نمایش داد. اما اینجا اگر ما این 12 رو تقسیم بر 0 بکنیم اینجا چه عملی برای ما انجام خواهد داد؟ اروری که داده unhandled exception integer division by zero exception. خب یکی از خطاهایی که بود و من گفتم اینه که عدد صحیح ما تقسیم بر 0 بشه. برای اینکه بخوایم این خطا رو مدیریت کنیم کدمون رو داخل یک بلاک ترای قرار میدیم
و در اینجا چون میدونیم خطامون از نوع اینتیجر دیویژن بای زیرو اکسپشن هست، از کلمه آن استفاده میکنیم. آن و integer division by zero exception. زمانی که این خطا میده چیکار کنیم؟ میگیم که پرینت کن برای ما can't divide by مثلا 0، یعنی که این عدد ما تقسیم بر 0 نمیشه. و ما اینجا میدونستیم که اروری که خواهد داد ارور عدد صحیح تقسیم بر 0 هست. خب زمانی که ما میدونیم چه اروری خواهد داد، از آن استفاده میکنیم و میبینید که در جواش برای ما همون پرینتی که میخواستیم can't divide by 0 رو نمایش داد. اما نوع دیگری از exception handling هستش که ما نمیدونیم برنامه ما چه خطایی خواهد داد. در اینجا از catch استفاده میکنیم به جای آن. این زمانی هستش که شما نمیدونید چه اروری خواهد داد و داخل کچمون از کلمه exception یا به طور اختصار از ای استفاده میکنیم که print exception in exception by بهتر بگیم by $e برای ما خطامون رو نمایش میده. اگر ما اجرا بکنیم ارورمون بابت خب الان درست شد. یک براکت کم گذاشتم. این رو من اینجا کامنتش میکنم. exception by integer division by zero exception. ما نمیدونستیم چه خطایی برای ما میده، برای همین از catch استفاده کردیم و داخل catch از کلمه exception، حالا اگر اینجا همین exception هم قرار بدیم exception و اینجا اگر exception رو بنویسم باز هم برای ما همون خطا رو نمایش میده که به ما میگه چه خطایی در ترای ما وجود داره که ما اینجا به اختصار همون ای قرار میدیم. من این رو کامنت میکنم. اما اگر بخوام توضیحات بیشتری در مورد اینکه چه خطایی به ما داده، من یک کپی از این بگیرم. اگر کنترل و علامت اسلش رو بزنید برای شما کامنت میکنه یا از کامنت در میره. اما نوع سومش چیز خاصی نداره، فقط اینکه بخواد برای ما تریس کنه و خطا رو به صورت فایل های سیستمی که در داخل دارت وجود داره برای ما بیشتر نمایش بده، از تریس استفاده میکنیم. داخل کچمون از اس و اینجا هم print stack trace $s و برای ما
برای ما به صورت خط به خط تریس میکنه و میگه که در کجاها به چه اروری خورده، که خب برای ما نیازی نیست. معمولا میگه که داخل فایل های سیستمی دارت این خطا به وجود اومده به خاطر اینکه شما یک اکسپشن دارید. اما بعد از این میریم سراغ کلمه کیورد و کلمه کیورد فاینالی. در اینجا بعد از کچمون از فاینالی استفاده میکنیم به این معنی که این قطعه کد ما نیاز هستش که حتما اجرا شه. print this code is always executed. در اینجا میبینید که کد ما یعنی کد فاینالی ما اجرا شد و معمولا بعد از کچ ما یا میتونیم کچ ما استفاده نشه و به صورت مستقیم بریم سراغ فاینالی و کدی که میخوایم حتما اجرا بشه، حتی اگر خطایی هم داریم از کلمه کلیدی فاینالی استفاده میکنیم، یعنی همون کیورد. حالا من میگم کلمه کلیدی، از کیورد فاینالی استفاده میکنیم. اما مبحث بعدی کاستومایز اکسپشن هست و مدیریت خطاها به روش اختصاصی توسط خودمون، یعنی ما یک خطا رو بخوایم خودمون مدیریت کنیم و اگر یک برنامه‌ای یک خطایی که غیر از اون 6 مورد داشت ایجاد شده بود بتونیم اون خطا رو مدیریتش کنیم. از کلمه کیورد ترو استفاده میکنیم. خب برای اینکه بخوام یک خطای اختصاصی و کاستومایز رو ایجاد کنیم، من کلاسی تعریف میکنم به نام به طور مثال کاستوم اکسپشن و ایمپلمنت میشه از اکسپشن که داخل اون هم یک متدی تعریف میکنم استرینگ و مسیج به ما بده که داخل اون پرینت به طور مثال ارور. حالا خیلی ساده نوشتم، میتونید توضیحات بیشتری قرار بدین. و یک متد دیگه ای که میگیم به طور مثال مثلا بخوایم یک عدد رو که بیشتر از مقداری که ما میخوایم اگر وارد شده، مثلا ما میخوایم عددمون کمتر از 10 باشه ولی عددی که وارد میشه بالاتر از 10. برای همین من میگم که عدد، حالا فارسیشو میزنم عدد و اینت مقدار، مثلا مقدار که داخل اون میگیم if شرط رو برقرار میکنیم اگر حالا مقدارمون بیشتر از 10 بود چیکار کن؟ یک خطا برای ما ایجاد کن true new و custom exception. خب اینجا اگر ما در داخل این، من این رو پاک میکنم، اینجا میگیم که عدد ما عدد مثلا مقدارش چنده؟ مقدارش 20. خب اینجا یک خطایی برمون داره دیگه، چون گفتیم که مقدار ما کمتر از 10 بود. برای ما یک اکسپشن اجرا کن و
خب ما اینجا از دستور if استفاده کردیم و یک مقداری براش تعریف کردیم که گفتیم اگر مقدار ما کم اینجا اشتباه شد، مقدار ما کمتر از 10 بود. باز چی شد؟ من اصلا اشتباه کردم. مقدار ما بیشتر از 10 بود، برای ما بیا یک خطا رو اجرا کن که اون خطا هم یک متدی داخلش هست که برای ما میگه پرینت ارور. و اگر ما اینجا اجرا کنیم برنامه رو، میگه که کاستوم اکسپشن و خب این کاستوم اکسپشن ما بود که خطایی که ما خودمون به صورت دستی براش نوشتیم. اگر ما اینجا خب بزنیم 9، برای ما چی رو می نویسه؟ هیچی رو اجرا نمیکنه. اگر بخوایم که کدی که مثلا اینجا نوشتیم رو برای ما اجرا کنه، اینجا می نویسیم try، یعنی کدمون رو داخل یک بلاک try قرار میدیم و catch e dot چی exceptionمون پرینت کن برای ما e dot چی گفتیم مسیج و اینجا هم این رو میبندیم. خب برای ما اینجا باید الان خطایی که هست میگه که ارور و خب برای ما یک مقدار نال رو هم برمیگردونه که ما میخوایم این مقدار برای ما برنگرده. برای همین در اینجا از return استفاده return و error. خب میبینید که ما یک خطای اختصاصی رو هم ایجاد کردیم و تونستیم که با استفاده از try catch اون خطا رو جلوش رو بگیریم. و خب میتونیم اینجا اگر باز فاینالی استفاده کنیم و کدی که میخوایم برامون اجرا بشه پرینت کن پلیز، اصلا فارسی می نویسه، لطفاً عدد کمتر از 10 را وارد کنید و اجرا که میکنم اینجا من چرا امروز سمیکالون ها رو یادم رفته. خب میبینید که یک اروری وارد کرد و در آخر هم از طریق فاینالی گفتش که لطفاً کمتر از عدد 10 وارد کنید. اگر ما اینجا عدد 9 رو وارد کنیم عملا برای ما خطایی نداره و خب فاینالی هم میاد، چون که ما گفتیم اگر خطا داشته باشیم یا خطا نداشته باشیم عملا فاینالی ما اجرا میشه و میبینید که ما اینجا عملا اروری نداریم و فاینالی ما اجرا شد. خب این جلسه هم به پایان رسید. از جلسه بعدی میریم مبحث شی‌گرایی. خیلی درخواست کرده بودن که مبحث شی‌گرایی رو توضیح بدم. مبحث شی‌گرایی در زبان برنامه‌نویسی دارت و بعد از اون هم ادامه کار با استیت منیجمنت ها و همون ادامه لیست ویوی که کار میکردیم رو توضیح میدم.